افسوس. یه زمانی اگه نمیدیدمت دلم میخواست بمیرم آزرا. فقط میخواستم تو رو ببینم. پس الان چرا این عشق به بیزاری تبدیل شده؟ چرا؟ از نگاه دوری میکنم. اگه بهت نگاه کنم اذیت میشم. چقدر حواسم بود که نکنه یه روزی از طرفم اذیت بشی. اما چیکار کنم؟ اگه لمست کنم شاید بری. عشق تو برای من مثل یه رویا شده. چشمامو میبندم وگرنه بازم از پیشم میری. من اینجام آزرا. واقعیم. اما حقیقت اینه که خیلی متاسفم از مرگ بی موقع عشقمون آزرا. اگه مونا رو ول کنی دوباره زنده میشه. شاهمیر چرا ساکتی؟ بیا و امتحانش کن. همه چی خوب میشه. ممکن نیست آزرا. با گرفتن دستم چیزی حس نمی کنی؟ آزرا، ازدواج دوم من واسه این غلطه که اشتباهو من کردم، ولی تاوانش تو میدی. شاهمیر چی داری میگی؟ من دارم مادر بچه‌مون میشم. حداقل یه تبریک الکی که میتونی بهم بگی. چرا خوشحال نیستی شاهمیر؟ این بچه خودمونه، بچه ما. من خوشحالم آزرا. تو بارداری، من چرا خوشحال نباشم؟ تو داری پدر میشی. از این موضوع خوشحال نیستی؟ اگه بخوای بین من و اون یکی رو انتخاب کنی، کیو انتخاب میکنی؟ آزرا، جواب این سوال خیلی سخته. خیلی سخته. به سرم قسم بخور و بگو. آزرا، من درکت نمی کنم تو چت شده. من هر وقت میام اینجا تلاش میکنم اذیت نشیم، اما تو چرا نمیخوای بفهمی؟ تو چرا نمیفهمی؟ تو فکر کن مونا اصلا تو زندگیت نیومده. فکر کن مونا هیچ وقت نبوده. اصلا فکر کن مونا مرده. لطفاً خودتو کنترل کن. من شاهمیر لطفاً اصلا چیزی نگو که با شنیدنش بمیرم. شاهمیر تو چشمام نگاه کن. تو دلت برام نمیسوزه. نکنه فکر میکنی من گاهی بهت بیوفایی کردم.
چرا این کارو با هم میکنی؟ مگه چی کار کردم؟ تاوان کدوم اشتباهمو میدم؟ آزرا نمیتونم ولش کنم. اون بارداره. و من چی میشم؟ شاهمی، تو بچه میخوای نه؟ دلت میخواد پسردار بشی. من همه اون خوشی‌ها رو بهت میدم. من با خدا لج کردم و بچه خواستم، حالم لج میکنم و پسر میخوام. و اون مونا، بچه مونا دختر میشه. تو دختر دوست نداری نه؟ اون دختردار میشه و ما پسردار. آزرا، شاهمیر پیش من میمونی؟ پیشم میمونی مگه نه؟ من همیشه پیشتم آزرا. خوبه، پس همین الان اونو ولش کن. همه چی مثل اولش میشه، هیچی عوض نمیشه. من، تو و پسرمون ما واسه همیشه خوشحال میمونیم، همیشه. آزرا، مونا هم داره پسر به دنیا میاره.